سلام دوستان عزیزم، توی این ویدیو مرحله به مرحله آموزش میبینید که چطور این برگ های میانتویی رو ببافید. پس با من همراه باشید. برای شروع کارمون متریال رو معرفی میکنم. برای بافت این برگ خوشگل ما نیاز داریم به ملیل شکسته که من از ملیل شکسته 7 رنگ برای کارم استفاده کردم. برندش هم FGB هست و نسبتاً یک دسته. دقت کنید این برگ حتما باید با ملیل شکسته بافته بشه. از سوزن رویال سایز 10 استفاده میکنم. نیاز داریم به قیچی ظریف و همینطور از نخ قرقره جنس خوب و محکم که همرنگ متریالمون باشه. من برای شروع کار حدود 60 سانت نخ کردم سوزنم رو به شکل دولا و مورد بعدی که نیاز داریم فندک هست. همین الان ویدیو رو لایک کنید و ادامه آموزش رو ببینید. برای شروع کار یه دونه ملیل شکسته رو وارد نخم میکنم و اونو میبرم به انتهای نخم جوری که فقط 2-3 سانت از نخم باقی بمونه، به این ترتیب که توی تصویر میبینید. حالا اینجوری دور انگشتم میپیچونم و سوزن از قسمت پایین مجدد واردش میکنم. چند بار این کار رو باید تکرار بکنید تا نخ خوب درگیر بشه و محکم بشه و در نره. 2 تا 3 بار هم کافیه. بعد از اینکه اون ملیل شکسته اولمون کاملا محکم شد جاش، میایم تعداد 8 تا ملیل شکسته دیگر رو وارد نخمون میکنیم. در نهایت ما باید 9 عدد ملیل داخل نخمون داشته باشیم. یه دونه بود 8 تای دیگه انداختیم، پس ما 9 تا ملیل شکسته داریم. حالا شروع میکنیم به اولین بافتمون. خوب دقت کنید، با دوتای اولی ما هیچ کاری نداریم. سوزن رو از ملیله سوم وارد میکنیم. خوب تو دستمون نگه میداریم که این ملیله ها شل نشه. اولین ردیف بافتمون خیلی مهمه. وقتی که نخو بکشیم این دوتا ملیله به این صورت کنار همدیگه قرار میگیره. خب در ادامه میایم یه دونه ملیل شکسته رو وارد سوزنمون میکنیم و به این ترتیب خوب دقت کنید دوستان، ما با ملیله بعدی از اینجا که نخ اومده بیرون با این کاری نداریم، سوزن رو از ملیله بعدی وارد میکنیم. یعنی در واقع هر بار یه ملیله میندازیم توی سوزن و به صورت یکی در میون یه بافت میزنیم. ردیف اولیه مقدار سخته ولی در ادامه خیلی کار راحت تر میشه. دوباره یه دونه ملیله برمیدارم، با این یکی کاری ندارم، از بعدیش سوزنم رو رد میکنم. به این ترتیب خوب نخو میکشم، کار رو بین دوتا انگشتم نگه میدارم تا شل نشه و ترتیبش به هم نریزه. دوباره یه دونه ملیله برمیدارم و میام از آخرین ملیله، یعنی بالاترین ملیله، باید سوزنم رو رد کنم. شما هم حتما همزمان با من باید ببافید تا دقیقا متوجه جریان این بافت بشید. حالا که رسیدم این قسمت، باید به این ترتیب کار رو برگردونم و دوباره از پایین به بالا بافتم رو انجام بدم. حالا که میخوام به سمت بالا حرکت کنم، باید توی این فضاهای خالی ملیل شکسته باز من ببافم. پس برای شروع باز یه دونه ملیله برمیدارم و از اولی ملیله بیرون زده سوزنم رو رد میکنم. نخم رو آروم میکشم و حواسم هست که گره نخوره، چون کلا کارم خراب میشه. همونطور که میبینید کاملا مشخصه که ما یک سری فضاهایی تو رفته داریم. کافیه تا بالای کارمون هر دفعه یه دونه ملیله به سوزن بگیریم و توی این فضای خالی ملیله ببافیم. سوزن رو از اولین ملیله‌ای که بیرون زده باید خارج کنیم. خوب به تصویر دقت کنید و حتما همزمان با من بافت رو انجام بدید. رسیدیم به آخرین ملیله و آخرین بافت رو انجام میدیم. خب دوستان ببینید، وقتی که به اینجا رسیدیم، برای شروع مجدد بافتمون باید بیایم 3 تا ملیل شکسته رو وارد نخمون کنیم.
سعی کنید هر دفعه ملیله هایی که برمیدارید یک دست باشه، شکستگی نداشته باشه یا خیلی تفاوت سایزی با هم نداشته باشه. کار رو برمیگردونیم به این ترتیب توی دستمون میگیریم، خیلی مرتب و منظم. با 2 ملیله اول هیچ کاری نداریم. از ملیله سوم سوزن رو خارج میکنیم. خوب بین 2 انگشتمون نگه میداریم. این نکته خیلی مهمه. وقتی که نخو میکشیم این 2 ملیله نباید اینطوری باشه، باید کمکشون کنیم بیفتن دقیقاً کنار هم به این صورت. باز این هم خیلی نکته مهمی بود. حالا ما شروع میکنیم توی این فضاهای خالی دونه دونه ملیله شکسته ها رو میبافیم و میریم تا انتهای برگمون. البته که توی هر ردیف که به سمت پایین میریم یک کم زودتر کار رو تموم میکنیم. حالا من توی ادامه بهتون نشون میدم. ببینید هر دفعه یه دونه ملیله برمیدارم و توی اون فضای خالی که هست اون رو میبافم. سوزنو از اولین ملیله که بیرون زده خارج میکنم. خوب به این نکته دقت کنید. خب ما دیگه این دفعه تا انتهای برگمون بافت رو نمیزنیم، تا همینجا کافیه. وقتی 2 ملیله شکسته باقی مونده بافتمون رو به اتمام میرسونیم، یعنی برمیگردونیم کار رو به این ترتیب و بافت رو به سمت بالا مجدد میزنیم. برای شروع مجدد بافتم که طبق معمول اول اینجا حتما باید 1 ملیله شکسته برداریم و بافت رو به این ترتیب انجام بدیم. من برای اینکه شما کامل متوجه مراحل کار بشید و گیج نشید اصلا ویدیو رو قطع نکردم و تمام مسیر بافت این برگ رو برای شما ضبط کردم و دارم صدا گذاری میکنم و باز هم توصیه اکید میکنم همزمان با من ببافید. خب آخرین ملیله رو هم میبافم و مجدد باید توی اینجا کارو برگردونم و بافتم و به سمت پایین برگم ادامه بدم. اون نخی که آویزونه نشون دهنده قسمت پایین برگ من هست. اینجا بازم میام 3 ملیله شکسته میندازم. طبق معمول با 2 اولی هیچ کاری ندارم. از سومی اون رو عبور میدم، بین انگشتم نگه میدارم و نخم رو میکشم. پس بازم اینجا چک میکنیم این 2 ملیله شکسته کنار همدیگه قرار بگیره. باز مجدد تمام این فضاهای خالی رو دونه دونه پر میکنیم و قبل از اینکه برسیم به اون 2 ملیله شکسته آخر همون ردیف باید بافتمون رو به اتمام برسونیم. دوستان شاید در ابتدا بافت براتون یکم گیج کننده یا سخت به نظر بیاد، ولی اگه همزمان با من ببافید و فقط 1 دونه برگ رو بافتش رو کامل کنید، بعد از اون به قدری براتون راحت و لذت بخش خواهد بود که حد نداره. در کل بافت ها چون یک کار تکراری رو به صورت مداوم انجام میدید خیلی براتون آرامش بخش و لذت بخشه. ببینید به این قسمت این ردیف من هست. وقتی که به این قسمت رسیدم و از این ردیف این 2 ملیله شکسته باقی مونده بود، بافت این ردیف من به اتمام میرسه. سوزن رو میکشم بیرون و دوباره باید کار رو برگردونم. خب حالا میریم به سمت بالا. بهتونم گفتم این نخ اضافی که هست نشون دهنده قسمت پایین برگه. پس من وقتی میگم میریم به سمت بالا منظورم اینه که به سمت نوک برگمون حرکت میکنیم. توی این وضعیت باز میایم 1 ملیله بر میداریم و بافتمون رو ادامه میدیم. از اولین ملیله شکسته بیرون زده بافتمون رو انجام میدیم و وقتی که رو به سمت بالا میریم دقت کنید ما تا انتهای اون مسیر رو بافتش رو میزنیم، ولی وقتی رو به پایین داریم میایم 2 ملیله که مونده باید بافت رو به اتمام برسونیم تا اون حالت نوک‌تیز بودن برگ رو بتونیم به کارمون بدیم. آخرین ملیله شکسته هم که اینجا بافتیم مجدد کار رو برمیگردونیم. ما تا اینجا 3 کنگره بافت زدیم. هر طرف برگ ما 6 کنگره داره. دوباره میایم کارو برمیگردونیم و مجدد وقتی به سمت پایین برگ داریم میریم باید 3 ملیله شکسته برداریم. میدونم که شاید
توضیح مجدد هر ردیف کمی براتون کسل کننده باشه، ولی هدف من فقط اینه که شما نحوه بافت رو به طور کامل و 100% ببینید. ببینید حین بافت برگتون به هیچ عنوان نباید پیچ بخوره. خیلی این موضوع رو بهش دقت کنید. وقتی خوب بین دوتا انگشتتون نگه دارید دیگه پیچ نمیخوره. این ستای بالا رو به این ترتیب که بافتیم دیگه شروع میکنیم بازم قسمت های خالی رو پر کنیم. اگه کار بین انگشتاتون محکم و صفر نگه دارید، نختون رو صفر بکشید، در نهایت یه برگ خیلی خوش ایست دارید. حالا من بعضی جاها برای اینکه شما بافت رو ببینید ناچارم که برگ رو بهتون نشون بدم. دوباره اینجا رسیدم به این دوتا ملیل شکسته آخر، بافت رو تموم کنم، برمیگردونم و با یه دونه ملیله دوباره بافت رو میزنم. دوستان عزیز، اگه چنلمون رو هنوز سابسکرایب نکردید لطفاً حتما این کار رو انجام بدید. زنگوله کنارش رو فعال کنید. به محضی که من آموزش جدید بذارم توی چنل نوتیفیکیشنش براتون میاد و مطلع میشید و میتونید بیاید آموزش های جدیدمون رو ببینید. یادتونم نره که ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. خب من مجدد رسیدم قسمت بالای کارم و بافت ردیف تموم شد. دوباره برمیگردونم و اینجا دیگه مطمئنم که همتون میدونید که باید 3 تا ملیله بردارید و دوباره همون روند رو تکرار کنید. حالا بهتون بگم که این نوع بافت تا جایی ادامه پیدا میکنه که ما به 6 تا کنگره برسیم. کنگره هفتمی که میزنیم در واقع میشه اون نوک برگمون و مجدد به شکل قرینه توی سمت دیگه هم 6 تا کنگره میزنیم و بافت برگمون به اتمام میرسه. دوباره تک تک ملیله ها رو برمیداریم تو فضاهای خالی بافت میزنیم تا برسیم به اون 2 تا ملیله شکسته آخر. اون 2 تا رو نمی بافیم و کارمون برمیگرده. دوستان توجه کنید اگه بخواید برگی ببافید، ببینید اینجا منظورم اینه، این 2 تا که موند دیگه من آخرین بافتم رو میزنم و کارو برمیگردونم. توی برگشت کارم هم باز شروعم با یه دونه ملیله شکسته است. الان اینجا 1 و 2 3 4 5 تا کنگره دارم. فعلا باید بافتم و ادامه بدم. با یه ملیله شروع میکنم. همونطوری که گفتم اگه بخواید برگ بزرگتری داشته باشید در شروع به جای 9 تا شما مثلا میاید 11 تا ملیله شکسته میندازید. هر تعداد که میندازید هر چقدر بیشتر بشه برگتون سایزش بزرگتر میشه. ضمن اینکه تعداد ملیله های اولیه شما حتما باید فرد باشه، یا 9 تا باشه یا 7 تا باشه یا 11 تا باشه. با این ترتیب بزرگ و کوچیک میشه. دوباره رسیدم سر کارم و کارو برمیگردونم و باز با 3 تا ملیله شکسته کارو ادامه میدم. همونطور که میدونید توی چنلم کلی آموزش های منجق بافی دارم. تمام این آموزش ها تو پلیلیستی به اسم منجق بافت ذخیره شدن. شما اگه برید اونجا میتونید آموزش کاسبرگ رو ببینید. آموزش یک مدل گل طلایی رنگ هست که اونجا قرار دادم. توی اون پلیلیست تمام آموزش هایی که مربوط به منجق بافی هست رو قرار دادم. حتما هم توصیه میکنم از اولین ویدیو شروع به دیدن کنید، چون شروع آموزش هم با یک کار خیلی ساده هستش. خب دوستان اینجا آخرین ملیله رو هم بافتش رو انجام میدم و برمیگردونم کارمو. خب کار که برمیگردونیم الان 1 2 3 4 5 و 6 تا اینجا بافت رو داریم. الان که به سمت بالا بریم دیگه باید اون نوک برگ رو ببافیم. با یه دونه ملیله شکسته برمیداریم و بافتمون رو تا قسمت نوک برگمون ادامه میدیم. یه نکته خیلی مهم داره که قسمت نوک برگمون یه تغییری توی بافتمون هست که وقتی برسیم به اونجا اونو بهتون میگم، بهش خوب دقت کنید. دوستان توجه کنید این مدل برگ اصلا با منجق بافته نمیشه. حتما باید از ملیله شکسته استفاده کنید. آخرین بافتمو که اینجا زدم دیگه من این 6 تا کنگره به من داده شده و دیگه نباید ادامه بدم بافتمو.
حالا بافتم رو باید به این ترتیب با برداشتن 4 تا ملیل شکسته ادامه بدم. همیشه 3 تا برمی داشتیم. برای نوک برگم برای اینکه این حالت پیش بیاد 4 تا باید ملیل شکسته بندازم توی نخم. خب میندازم اینا رو میبرم انتهای نخم. کار رو برمیگردونم به این ترتیب درست توی دستم نگه میدارم و کاملا کنترل شده ملیله ها رو میبرم انتهای نخم. با ستای اول کاری ندارم. سوزن رو از ملیله 4 خارج میکنم، میکشم و یه کمکی میکنم تا این ملیله ها بیفتن کنار همدیگه. هم به صورت مثلثی میتونه قرار بگیره، هم اینجوری کنار هم میتونه قرار بگیره. یک همچین حالتی رو به ما میده. خب ادامه بافتم که مثل قبلی ها هست. دونه دونه ملیله ها رو توی فضاهای خالی که دارم میبافم. تا کجا؟ تا وقتی که برسم کامل به انتهای مسیر. حالا توی این بخش تا برسم به انتها شما میتونید ویدیو رو ببینید. من یه نکته رو میخوام بهتون بگم، اونم اینه که کارهای منجاق بافت بسیار زمان بر هست و خب به طبع هزینه اجرایی بسیار بالاتری نسبت به دوختهای دیگه دارن و حاشیه سودشون هم البته بالا هست. شما میتونید با بافت این کارا برای مزون ها کسب درآمد کنید و طبق سفارشی که بهتون میدن فقط اینها رو ببافید و ارسال کنید، خودشون روی لباس ها نصب میکنن. بافت ردیفمون که کامل شد برمیگردونیم و با انداختن یه دونه ملیل شکسته دوباره میریم به سمت نوک برگمون. دقت کنید دوستان، یک دونه ملیل شکسته انداختم و رو به بالا دارم حرکت میکنم. بازم تمام فضاهای خالی رو پر میکنم. بافتم باید به صورت قرینه باشه، پس خوب دقت کنید که من دارم تا کجا بافت ادامه میدم. اینو که بافتم این دیگه تموم شد ردیف. دوباره باید کارم رو برگردونم و ردیف بعدی رو ببافم. اینجا باید دوباره یه دونه ملیل شکسته بندازم توی سوزنم و ببافم و برم به سمت پایین. این تیکه هم ممکنه که یکم براتون گیج کننده باشه. توصیه میکنم حین بافت اگه که ندونستین که چی کار باید بکنی فیلم ها یکم برگردونید عقب و دونه به دونه با من پیش بیاید. میبافم تا انتها. وقتی که به اینجا رسیدم دیگه من اینجا باید حالت کنگره ایجاد کنم. ببینید برای این کار چی کار میکنم. کارم رو برمیگردونم دوستان، خوب دقت کنید و باز شروع میکنم به همون کاری که 3 تا ملیل شکسته مینداختم. از اینجا به بعد توی مسیرهایی که به سمت بالا میخوام حرکت کنم 3 تا ملیل شکسته میندازم. با 2 تای اولی کاری ندارم و از سومی سوزنم رو خارج میکنم. بازم این ملیله ها رو کنار هم دیگه میندازم، بهشون کمک میکنم که خوب کنار هم قرار بگیرم و نخم رو خوب میکشم تا کاملا دیگه اینا صفر شه و شل نباشه. این خیلی مهمه. حالا دونه دونه ملیله ها رو میبافم تا کجا؟ تا جایی که توی اون ردیف 2 تا ملیل شکسته آخر رو نمیبافم. این برای اینه که بتونم حالت کنگره‌ای سمت راست برگم رو ایجاد کنم. دیگه این 2 تا رو نمیبافم. همینجا که این بافت رو زدم ردیف من به اتمام میرسه. کارو برمیگردونم. وقتی به سمت پایین برگم حرکت میکنم شروعم با 1 دونه ملیل شکسته هست. دوباره دونه دونه تمام این فضاها رو پر میکنم. برای اینکه توضیحاتم زیادی نباشه سعی میکنم مطالب مفید و جدیدی رو توی این بخشا بهتون بگم که کمک کننده باشه براتون، مفید باشه و بتونید ازشون استفاده کنید. خب به انتهای بافت که رسیدم باید دوباره 3 تا اینجا ملیل شکسته بردارم و کار رو برگردونم. نخ منم که کم کم داره کوتاه میشه. در ادامه بهتون میگم که نحوه قطع کردن نخ و سرانداختن دوباره نخ به چه صورته. بازم اینجا خوب نخمو میکشم و کمک میکنم این 2 تا بیفتن پیش همدیگه. اگه درخواست آموزش
برگ خاصی رو دارید حتما توی کامنت ها به هم بگید. من سعی میکنم توی آموزش های بعدی طبق درخواست خود شماها مدل های جدیدتری رو آموزش بدم، هرچند که در ادامه ویدیوها من خودم چندین مدل بافت رو آماده کردم و به زودی براتون ادیت میکنم و میذارم. اینجا که رسیدم وقتی 2 مونده بود دیگه بافت من تموم میشه، برمیگردونم. دوباره الان میدونم که دیگه شما هم میدونید یه دونه ملیله برمیدارید و بافت رو به سمت پایین ادامه میدید. این مدل برگ دوستان واقعا یکی از پرکاربردترین برگ های منجق بافی هست. خیلی خوشگله، خیلی پرکاربرده و یک سایز کوچیکتر با 7 ملیله شکسته و یک سایز بزرگتر که میشه 11 ملیله شکسته میتونید درست کنید و توی کارتون از سایز بندیش استفاده کنید. دوستان رسیدیم انتهای کارمون. باز با 3 ملیل شکسته میرم بالا. من دیگه باید کم کم نخم رو هم قطع کنم. به شما توصیه میکنم توی شوره کارتون بیشتر از 50 تا 60 سانت سوزن و نخ نکنید، چون کنترل کردن نخ به این بلندی واقعا خیلی سخته و هر جایی از کارتون که نخ گره بخوره متاسفانه باید بگم که همونجا کار شما خراب شده. پس بنابراین 50 تا 60 سانت خیلی سایز مناسبی هست. با همین میزان کارتون رو انجام بدید. خب به این ترتیب من همچنان دارم بافتم رو ادامه میدم. اینجا آخرین ملیله رو من میبافم. خب نخم رو میخوام بچینم. یادم نگه میدارم که نخم از کجا بیرون اومده، چون نخ بعدی رو دقیقا باید بیارم برسونم به همینجا. میام از بین ملیل شکسته ها 4-5 بار به این ترتیب عبور میکنم. نخم رو حسابی توی کارم درگیر میکنم که احتمال در رفتن و شکافته شدن کارم به 0 برسه و بعد برای چیدن باید نخ رو برسونم به لبه کارم. این بهترین حالتیه که شما میتونید کار رو قیچی کنید نختون رو. من نخم رو رسوندم به اینجا. حالا نخم رو میچینم و حدود 2 میل اجازه میدم از نخم بمونه. نخ رو میکشم کنار و خیلی با احتیاط یه کوچولو و فندک میگیرم. زیادی هم نیاز نیست که نخ بمونه. به این ترتیب فقط خیلی با احتیاط باید حواستون باشه که نخ بافتتون یه موقع نسوزه. در همین حد کافی هست. برای شروع مجدد من باید دوباره سوزنم رو نخ کنم. سوزنم رو نخ کردم. این دفعه من مقدار کمتری حدود 20 سانت هم کافیه، چون دیگه چیزی از بافت من نمونده. برای شروع مجدد باید بیارم سوزنم رو برسونم دقیقاً به این ملیله شکسته، یعنی جایی که نخم رو قطع کرده بودم. میام از یه ملیله کناری به این ترتیب سوزنم رو رد میکنم که فقط اندازه 2 سانت از نخ من باقی مونده باشه. از ملیله ها به این ترتیب چند تا عبور میدم تا نخ من درگیر بشه. وقتی تازه نخ انداختم اصلا زیاد محکم نمیکشمش، چون نخ من در میره. به همین ترتیب آروم آروم میرم به سمت بالا و هرچی به سمت بالا نزدیکتر میشم میتونم نخ رو محکم تر بکشم. به این ترتیب کارم رو ادامه میدم دوستان. این قسمت رو من یه کوچولو میچینم که دیگه دست و پاگیر نباشه، چون نخ من یه مقدار درگیر شده و دیگه احتمال در رفتن نداره. یه توصیه هم براتون دارم، این مدل برگو سعی کنید همین تک رنگ ببافید. وقتی که با 2-3 تا رنگ بافته بشه، یعنی بخواید مثلا لبش یه رنگ باشه وسطش یه رنگ باشه، زیاد کار جالب نمیشه. خب اینجا این ملیله دقیقا همون جایی بود که نخ من تموم شده بود و من نخم رو ازش چیده بودم. ببینید همینجا که 2 تا مونده بود به انتهای مسیر. دوباره بافتم و ادامه میدم. برش میگردونم و یه ملیله برمیدارم به سمت پایین برگم حرکت میکنم. بازم تمام فضاهای خالی رو باید به این ترتیب پر کنم. اینجا باید نخمو که شروع کرده بودم و یه مقدار به این صورت آزاد مونده بود و بیام و یک کم کوتاه‌تر کنم و فندکش رو بگیرم تا دیگه نخی دور بر کار من پیدا نباشه. خیلی با احتیاط، در همین حد کافی هست.
ادامه بافتم رو انجام میدم. بافت من دیگه کم کم رو به اتمامه. میرسم به آخرین ملیل شکسته. آخریشم این قسمت میبافم. بعد از این بافت طبق معمول کارو باید برگردونم. میبینید هنوز لبه پایین برگ من به اندازه سمت دیگه نشده. کارو برمیگردونم و 3 ملیل شکسته توی کارم میندازم و به همون ترتیب قبلی بافتم رو ادامه میدم. دوستان حتما توی کامنت ها بهم بگید که این سبک آموزش رو دوست داشتید، یعنی همینقدر مفصل و آروم و مرحله به مرحله من براتون آموزش ضبط کنم یا به صورت سریعتر یا خلاصه تر. واقعا ممنون میشم که نظرتون رو بهم بگید. من طبق نظر شما سعی میکنم آموزش ها رو تهیه کنم. به این ترتیب باز جاهای خالی رو با دونه دونه ملیل شکسته ها پر میکنم تا برسم به اون 2 ملیلی که بافته نمیشه و کنگرم رو بتونم ایجاد کنم. اینجا بافت من به اتمام میرسه. دوستان حتما منتظر آموزش بعدی هم باشید. من یه چند مورد ملیل منجق بافی که بهتون یاد دادم، بعدش قراره که تمام این قطعات رو روی یه لباس خیلی خوشگل دیزاین کنیم، طراحی کنیم و ترکیبش کنیم با جواهر دوزی و یه طراحی فوق‌العاده رو قراره روی یه کت با هم دیگه اجرا کنیم. پس حتما ویدیوهای قبلی رو ببینید. حتما هم منتظر ویدیوهای جدید و آموزش‌های جدیدترمون باشید. پیگیر باشید. شما هم با من بافت انجام بدید تا بتونیم به اون مرحله مونتاژ نهایی با هم دیگه برسیم. مجدد میخوام رو به سمت بالا حرکت کنم و با 3 ملیل شکسته کارم رو شروع میکنم. البته دوستان یکی از دلایلی که من انقدر دارم مرحله به مرحله و بدون کات کردن و با توضیحات کامل این برگ رو بهتون یاد میدم اینه که این برگ اینجوری نیست که از روی پترن یا الگو بافته بشه و در واقع شما باید توی طول مسیر آموزش با من همراه بشید تا متوجه جریان بافتش بشید. به خاطر همین یه الگویی نداره که من بخوام بذارم مثل اون گل طلایی که آموزش دادم و بگم خب طبق این بافته میشه، چون من برای اون کار یه قسمت‌هایی از کار رو واقعا دیگه بافتش رو براتون ضبط نکرده بودم. اما برای این برگ ناچارم که همه مراحل رو به طور کامل بهتون یاد بدم و امیدوارم واقعا براتون مفید باشه و ازش استفاده بکنید. به نظر خودم که تونستم یکی از کاملترین و بهترین و مرحله به مرحله ترین آموزش ها رو براتون ضبط کنم، چون معمولا آموزش ها انقدر مفصل نیست و یکم گیج کننده و گمراه کننده هست. در نهایت بافت برگمون تموم شد. دوستان ببینید این طرف هم 6 کنگره داریم، سمت روبرو هم 6 کنگره داریم. حالا قسمت پایین برگمون رو باید به همدیگه وصل کنیم. برای این کار اول سوزن رو از این ملیله خارج میکنیم و کار رو به این ترتیب توی دستمون نگه میداریم. برای اینکه اتصال انتهای برگمون انجام بشه سوزن رو از این ملیله خارج میکنیم. به این ترتیب نخو که بکشیم قسمت پایین برگمون به هم نزدیک میشه و اتصالش انجام میشه. حالا برای اینکه این اتصال محکم تر باشه 2 تا 3 بار باید سوزن رو از این ملیله بیاریم بیرون و از ملیله بغل دستیش مجدد عبور بدین تا جایی که دیگه سوزن از داخل ملیله شکسته رد نشه. این کارو میتونید انجام بدید و در نهایت باید نخمون رو بچینیم و فندک انتهای کارمون رو بگیریم. من دیگه به اون نخ اولیم هم نیاز ندارم، میام میچینمش، به فاصله 2 میل اجازه میدم ازش باقی بمونه و آخرین مرحله این هست که از این ملیل شکسته سوزن رو خارج میکنم و نخم رو میچینم و میام این قسمت رو هر 2 نخم رو توی این بخش فندک میگیرم و کارم رو به اتمام میرسونم. آموزش برگمون به اتمام رسید. توی تعداد زیاد باید آماده کنید تا با همدیگه مونتاژشون کنیم. حتما هم نظرتون رو برام کامنت کنید، حتما ویدیو رو لایک کنید و منتظر آموزش های بعدی باشید.